دوستان عزیز، امروز فلافل درست میکنیم. تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. ببینید چجوری فلافل درست میکنیم. مواد لازم: نیم کیلو نخود تر شده، سبزی جعفری مقداری، مرچ سرخ مقداری، زردچوبه یک قاشق، کچالوی جوش داده یک دانه، تخم گشنیز یک قاشق، نمک یک قاشق، سیر چند تا حبه، پیاز یک دانه. نخودا را یک روز جلوتر دمنی آو تر میکنیم و میمانیم. حال نخود از ماشین گوشت تر میکنیم که کلشان خرد شود. کچالوی جوش داده، سبزی جعفری، سیر، پیاز، کلشان از ماشین تر کردیم. حالا نماد اضافه میکنیم، مرچ سرخ، زردچوبه، تخم گشنیز و کلش مخلوط میکنیم. مواد دوباره یک بار از ماشین تر میکنیم که خوب خرد شود. دوباره مواد با دست مخلوط میکنیم. از مواد اندازه یک دانه چهارمغز در دیسک میگیریم و به شکل فلافل در میاریم با دست. شما میتونید اگر قالب فلافل داشته باشین با ازنا در بیارین. همینطور که میبینید با دستم جور کنید، بسیار راحت و آسان است. فلافل ها رو در خانه جور کنید، بسیار خوشمزه هستند و میتونید در بیرون و چکر هم استفاده کنید. در یک ظرف روغن میریزیم، میمانیم تا داغ شود. فلافل ها را در منی روغن میمانیم. حرارت اجاقتان متوسط باشه که فلافل های شما خام نمانه، مخش پخته شود. همینطور که میبینید فلافل های ما پخته شده. امیدوارم که این فلافل ها رو در خانه درست کنید. خوشتان آمده باشه. لطفا ویدیوهای من رو با دوستانتان شیر کنید. برای اینکه ویدیوهای بعدی ما رو داشته باشید، نماد زنگوله رو فشار دهید. لایک و کامنت یادتان نره. چینل خواهرتان را سابسکرایب کنید. تشکر از حمایت شما دوستان عزیز.